همیهنان ارجمندم نوروز رو بر همه تون شاد باش میگم. چند کلمه فکر میکنم باید در این پیوند سخن بگم. ایرانیان باستان بیشتر جشنهایی که در طول سال میگرفتند در پیوند بود با طبیعت. بزرگترین این جشن ها البته نوروزه، جشن انسان و طبیعت با هم، جشن شکفتن از سوی طبیعت و جشن امید برای انسان ایرانی. نوروز شگفت‌انگیزه که سابقه پیش زمینه تاریخیش از تاریخ فراتر میره. ما باید سرچشمه نوروز رو در اسطوره ها جستجو کنیم. در بسیاری از کتاب ها در این زمینه به تفصیل سخن گفته شده. فشرده همه اونها رو گمان می کنم فردوسی بزرگ به زیباترین و فشرده ترین بیان با ما در میان میذاره. جمشید شاه که در شاهنامه اومده که 700 سال پادشاهی کرد. همینجا تو پرانتز بگم که من گمان میکنم که برخی از نامهای اسطوره‌ای نام عام هستن، یعنی خب یک آدم که هرچه قدم هوا اون وقتا بهتر باشه و خوراک سالمتر، به هر حال 700 سال یه نمیتونه زندگی کنه. باری گمان میکنم که جمشید نام یک سلسله پادشاهی باشه، ولی خب این مهم نیست، در این زمینه پژوهشی نکردم. اما جمشید شاه در سالهای در طول پادشاهی دراز خودش بسیاری از هنرهای آغازین زندگانی رو به ایرانیان می آموزه، از کشاورزی بگیرید تا بافندگی تا ساختمانسازی، خیسلنی که خیسلنی رو میده البته به دیوان که مردمان بدند در حقیقت. حالا در اون زمان البته که تفاوت های طبقاتی بوده است و بسیار بسیار زیاد هم بوده. باری پس از آن که همه کارهایی رو که از یک شاه برمیاد برای مردمان خودش میکنه، به اینجا میرسه که خب هنگام آن است که من تاجگذاری کنم. به جهان اطراف خودش نگاه میکنه، به جهان پیرامون و در میان پیرامونیان خودش هیچ کس رو مانند خودش نمییابه و پس اعلان میکنه که هنگام آن است که من رسماً پادشاه بشم. و در اینجاست که از روی شاهنامه بخونم. جهان انجمن شد بر تخت او، فرو مانده از فره بخت او. به جمشید بر گوهرف شاندند، مران روز را روز نو خواندند. سر سال نو هرمز فرودین، برآسود از رنج تن دل زکین. چون این روز فرخ از آن روزگار، بمانده از آن خسروان یادگار. خب من شعری دارم با نام نوروزانه که چند بیتیش رو خواننده نام‌آور ما داریوش واقعا به گونه‌ای بسیار زیبای اجرا کرده، خوانده و گمان می‌کنم که یکی از شعرهای من است که این خواننده اون رو بسیار بسیار میان مردم گسترانددش. بسیارانی رو دیدم که اون بخش‌هایی از شعر رو که داریوش خونده از برن.
اما سالها پیش از اینکه داریوشجان این کار رو بکنه، دوست نازنینم نیماد که به راستی استادی است در موسیقی و خودش نیز آهنگ آفرین طراز اولی است به گمان من، روی این شعر آهنگی گذاشته و حسام خواننده جوان و بسیار پر استعداد ما اون رو خونده تمامش رو، هم متن شعر و هم صدای حسام جان رو براتون این بار میگذارم. ولی پیش از اون بگم که به پیشنهاد سبا جان شعری رو که برای یعنی در حقیقت به خواهش پرویز جان صیاد سرودمش براتون میخونم، یک ربایی است. از داغ اگر چه سینه من پرسوزه است، خورشید نوی کنون جهان افروزه است. پیش آی و ببوس روی بابا پسرم، برخیز و برقص دخترم نوروز است. درود بر شما، شاد باشید، نوروز پیروز و بر شما خجسته باد.